امروز 22 آبان ماه تو مغازه های استری استیری یا آوارزا آهنگر خودمون خیلی گفتم این یه تفکیری جدید دیسکالی دیسکوزی هم بهتر دیسکوزی هم هم چشم اگر میکنیم هم همین احتمالا نرسه که زود چسبه و ماشین خودشه همین دورش ثابته بیشتر هم برای این کار باید خیلی دوره کرد باید شرقی رو خواستن شرق بازده دیگه دیگه که دورش بیشتره باید سرعتش بیشتر رو از شما بر حسب دور بله. هم دور تغییر بدید که قسمت این قسمت دورش همه زیاد منن میشونی؟ ها؟ امیر دوتون نه جوال؟ این قسمت امیتریه چیره این چه نگذاره با این دور کمی زیاد منن ولی نحوه بستگی به نوع کار فرق می‌کنه دورش فرق دور کار بیشتر میشه باید یکم سرعت بیشتر میشه دور کار کمتر میشه سرعت باید کمتر میشه ولی هم الکترون میگه بله مرسی نیسته چیز 12 خوشیه یعنی فکر رنگش بله رنگش نیست فقط لاب ریش بله اون هم بخاطر که به سامنه پس شما هم دور میکردم به اضافه کنی در واقع تکنیک جدید این جدیده یا شما جدید نه آلمانیا درست کردیم خیلی مجهزتره ولی ما با بودجه خود ما که دیشتهیم خب این جریان رو ردیف کردیم برای سبزواری ها ما آفرین دوبار دوبار ضد نور نباشه این دستگاه از چه برقرار کرده آنجا؟ این تقریبا جهازه ولی آلمانیا اول درست کردن اینه آلمانیا درست کردن ما از دست آلمانیا اینه نقشه رو دستیم آها یعنی این شما بر اساس مدل آلمانی خودت درست کردی یا خطی کردی؟ این کار که خود ما درست کردن که کار تقریبا دستوی تراش انجام میده هم دوره و من برمیگردن زغالا رو زغاله دیشکاری دیگه سیستم برمیگردن مثلا شما تقریبا کاری با این نداری دستگاه رو فقط تنظیم میکنی با الکترون رو بذاری و پوز بریم این هم که توی مثل بونگره در واقع توی میریزی این هم خودش خود میریزی میاد پایین خیلی جالبه هر کاری آقای مهندس تخصص خاصی داره نگاه یک خواستم که کپچک بارد دل که آنی دسته میزی گذاشتم از اینکه با این جلو بود طرف جلو مره با این ولی کاری که گرده مثل الان آلمانیا بیشتر به نشونه توپای جنگی مثلا چیز کاری منه ولی ما مثلا کاری خاص ما چیز کار مثل روی بردنزه مثل چرخ جلو رو بردنزه مثل کپچک بردنزه برای این کارا چیز کردیم ولی اونه که مثل چیزی جنگی مثلا درست کنن آلمانیا با یک میلیون دیگه حساب برای دوزه توپ استفاده من کردن هیچیش کاری نه ببینید حالا یه چیز جالب به زگم آرزا میدونستی که ایرانی ها تو صنعت فولاد یعنی همه صنایع توی صنعت فولاد چرمسازی سرآمد روزگار بودن تو 2500 سال پیش میدونستی تا زمان شاه عباس صفوی فولاد که ایران برای تیغه شمشیر به کار می‌برد جز اسرار نظامی بود و کسی نمیدونست حتی توی جنگ نبرد عثمانی شاه اسماعیل صفوی با شمشیرش چنان میزنه که لوله توپ هم میبره بعد میگن آقا شما از چه فولادی استفاده میکنید اینا جز اسرار نظامی بوده دیگه نباید میستن بعد گفتن که این فولاد همون فولاد معمولیه او قدرت بازوی شاهه که تونست اینو اینجوری به در رونه حالا میخوام بهت بگم یه تکنیک فولادی که شما الان داری میگی همه مال ایرانی ها بوده او پدر سوخته
کتاباش هم از ما گرفتن تو جنگایی که قدیم داشتن آخه فیلمای تلویزیون بردن مال نشون مته بعد آقای مهندس دزدیدن اینا رو از ما، این تکنیک رو از ما دزدیدن. میدونستی باتری چیه؟ باتری الکتریکی بهش میگن پیل خوش. بله این تکنیک ایرانی ها بوده، از 3000 سال پیش بلد بودن بسازن. الان مدارکش هست اصلا. خب فیلم ها رو به ما نشون مال فیلم کره دیگه که مگه پولاد کره ها نمخوبه فلان اینا نه نه من شمشیر درست کنه مثل فیلم های جمونگ و نمیدونم لیچان فلان از جرقا ولی ایرانی خود ما رو مثلا چیز نکرده این تبلیغ نکرده این دیریم کره ها بیشتر تبلیغ نکرده ولی ما دیریم کره آلمانی دیگه آره خب مبارکی که بگم قبایی باختم دوستان بیا من بیا مغازه آقا رضا. چند وقت اومده اینجا آقا رضا؟ 7 سال 8 سال اینه از نظر امکانات کاری های من واقعا 7 سال اینجا؟ یعنی من 7 سال ندیدم. عجب. من قبلا بیمار با خوب یادت شده. آره دیگه. الان دیگه پرس ها. جک پرس دیگه. کار سیستم جدید رفته. میشونی بره کار راحت اینا. راحت شدی دیگه. اصلا راحت خوب نمیزنه. که فیچر با دست بنامنم همه مثلا ما 14 تا رو لیتر می‌خواستم اوراق کنم 3 هفته 4 هفته دریم الان جواب یک دو تا دیگه حالا دیگه تکنولوژی و ابزار کار می‌کنه. همونجا بابا درست فهمو اوه این اینجا گفت 2 روز مگذارم نه کلن 2 ماه الان این بیله چشه رضا؟ جان بیله چشه الان؟ بیله سالمه ها؟ مثل که با شیرکاش اختلاف دارن آوردن اینجا خوابونده این مثل پارکینگ دیگه. آره مثل پارکینگ خب این گفت 2 روز مگذارم آقا جعفر میکنی که بشنیسی خب الان رفته 2 روزش 2 ماه خب یه حق پارک هم اختلافش حل نره از روزی که این اسکارم آوردن کاربارم تلسم رفتن عجب.